سلام به یه ویدیو دیگه خیلی خوش اومدید. تو ویدیوی قبلی که در مورد اینکه چطور توی هاردکور چیت بزنیم و یه سازه رو کاملا درست کنیم توی یه چشم هم زدن یا توی کوتاه‌ترین زمان، خیلیاتون داخل کامنتاش پرسیدید که علی ام پی چجوری تو با یک کلیک خونه رو توی لایتماتیکا میسازی. توی این ویدیو قرار یک سری از آموزش‌های لایتماتیکا رو بهتون بگم که کارتون رو راحت کنم، یعنی کارتون راحت بشه و یه چیزایی رو یاد بگیرید و بتونید راحت فقط با یک کلیک یه ساختمون خیلی بزرگ مثل همین که پشت سر منه اینجوری بسازیدش، فقط با یک کلیک. خب آقا، من این ساختمون رو با یک کلیک ساختم، اما قبل اینکه بریم سراغ آموزش که من بگم چه دکمه‌ای رو باید بزنید، چه تنظیمات روی لایتماتیکا انجام بدید، یه نکته هست در مورد ویدیوی قبلیه که اگر ندیدید حالا لینکش میکنم، یه جایی میتونید ببینید دیگه، یه علامتی میاد این بالا مالاها، میتونید برید ببینید اونو. یک سریا گفته بودن که کریتیو کردن و همه بلدن. بچه من توی همون ویدیو هم گفتم بحث سر کریتیو کردن نبود، بحث سر این بود که یک سری سازه هایی رو بدون اینکه بری وقت بذاری ماین کنی، راحت میتونی با یعنی توی کوتاه‌ترین زمان سازه ها رو درست کنی. یک سری فارم هایی که نیاز دارن به مثلا 10-12 ساعت فعالیت توی بازی، توی 10 دقیقه اونا رو میتونی درست کنی. اگر بخوایم به صورت غیر مستقیم همش حساب کنیم، تو بالای چندین ساعت زمان نیاز داری بتونی تمام بلاک‌ها رو به دست بیاری. هدف اصلی داخل ویدیو قبلی این نبود که من کریتیو کردن رو بهتون یاد بدم. توی ویدیو هم گفتم اومدم به شما یک چیت یاد بدم که توی کمترین زمان یه همچین سازه هایی رو درست کنید. حالا بگذریم بریم سراغ این ویدیو. بچه من قبلش باید تمام این شماتیکایی که لود کردم رو ریموو کنم. آقا لایتماتیکا رو که احتمالاً خیلیاتون بلدید نصب کنید، اگر بلد نیستید نصب کنید، من فقط میتونم توی کرسفورج بهتون یاد بدم یا در نهایت توی فدر کلاینت بهتون میتونم یاد بدم چجوری نصبش کنید. به هر حال داخل کرسفورج خود لایتماتیکا رو که سرچ کنید و روی بازیتون همون ورژنی که انتخاب کردید نصب بکنید، از داخل خود کرسفورج راحت نصب میشه، اصلا دردسر نداره. خب دکمه امو که بزنید میاد داخل قسمت منوی لایتماتیکا. اینم بهتون بگم بای دیفالت دکمه امو بزنید خودش، یعنی کیبایندش همون دکمه ام روی کیبورد هست، اینا که بزنید میتونید دکمه تنظیماتشو تغییر بدید. توی قسمت کانفیگوریشن منیو که بیاد توی قسمت هادکی، شما میتونید از اینجا بگردید، اینجا مثلا نشه اوپن جی او آی مین منیوی همین چیزو، اینو تغییر بدید، روی هر دکمه‌ای بذارید و از داخل این قسمت میتونید چنجش بدید. اما من به اینا کاری ندارم. بریم یه جایی یه شماتیک لود کنیم تا من بهتون تنظیماتشو بگم که چیکار کنید که راحت بتونید. از اینجا دور میشم که تصویر نیفته. فکر کنم یه همچین جای کافی باشه و الان من یه شماتیک رو لود میکنم. شماتیک همون بلوپرینت یا نقشه سازه است که فکر کنم اینو لود کنم قشنگ باشه. اوکی، یه دونه پورتال دارم. شما توی مپتون میتونید این بلوپرینت سازه‌تون رو، نقشه‌ای که از سازه‌تون دارید قبل اینکه بسازیدش، به چند روش درستش بکنید. دستی درستش بکنید یا نه اگر میخواید توی حالت کریتیو درست بکنید با یه دکمه میتونید درست کنید. من اول مورد دستیشو میگم، شاید بعضیاتون دوست نداشته باشید کریتیو کنید و توی مپتون درست کنید. وقتی که سازه‌تون رو لود کردید، برای مثال من میخوام اینو الان درستش کنم، میام بلوکاشو میگیرم توی اینونتوریم باشه. اگه من بخوام بیام اینو اینجا بذارم، همینجوری که میبینید گذاشتمش و کاملا رنگش معمولی شد و اینم بیام بذارم اینجا و اینم بذارم اینجا، رنگش کاملا معمولیه و سیاهه. اما اگر بیام اینا رو جابجا بذارم، مثلا اینو بذارم اینجا، رنگش قرمز میشه، پس این بلوک جاش اینجا نیستش. یا برای مثال مثلا من بیام این دیواره رو اینجا بذارم، صورتی که بشه، یعنی اینجا قرار نیست بلوکی باشه، قرمز باشه، یعنی جاش اشتباهه. ولی اگر به این صورت باشه، اگر اینجوری باشه، این یعنی جاش درسته ها، ولی باید به یه جایی وصل باشه. الان میبینید که رنگش کاملا طبیعی شد. وقتی مرحله به مرحله اینو تکمیل کنید برید بالا، کاملا درست میشه. این قسمت رو اگر نگاه کنید کاملا بلوکا رنگ سالم گرفته. اینو به صورت دستی میتونید به این صورت کار بذارید و تکمیلش کنید، سازتون رو خرد. ولی یه مشکلی وجود داره. اگر بخواید دستی این کار انجام بدید، وقتی میخواید بیاید این داخل این بلوکا رو بذارید، نمیتونید بعضی جا بلوکا رو بذارید. برای مثال اینجا بذارید، نمیتونید تشخیص بدید
اگه بخواید ارتفاعتون رو ببرید بالا، توی ارتفاع بالاتر خیلی تشخیص دادنش سخته که تو این بلوک رو چجوری بذاری که به مشکل نخوره. برای این یه راه حل وجود داره توی لایتماتیکا. برای حل این مشکلی که بلوکا رو قاطی نذارید، بهترین راه اینه که شما بیاید داخل ماین منیو و توی قسمت کانفیگوریشن منیو بیاید. اینجا یه قسمتی داره به نام لایر، رندر لایر. باید شما لایر رو از روی آل بردارید، بیارید بذارید روی آل بلو بذارید و اینم روی وای بذارید. حتما روی وای باشه، به خاطر اینکه اگر روی مثلا زد باشه از یه طرف دیده میشه، روی ایکس باشه از یه طرف، ولی روی وای باشه از طرف ارتفاع شما میتونید اینو چیز کنید. اگر نگاه کنید از اون بالا، وقتی که خوب دقت کنید میتونید ببینید که داره لایه ها کم میشه. روی تصویرم اینجا داره میزنه که لایه ها داره دونه دونه کم میشه میاد پایین. من اینجا براش هاتکی گذاشتم که لایه ها کم بشه. شما هم میتونید همین کارو بکنید. میاد داخل کانفیگوریشن منیو توی قسمت هاتکی، این قسمت لایر نکسه که دکمه آپ روی کیبوردمه، لایر پریویوز هستش که دکمه داونه. من دکمه جهت بالا و پایینمو گذاشتم که باش لایرها رو جابجا کنم. اگر شما قبلش توی این قسمت لایر رندر لایر نیاید و این کار انجام ندید، لایر بلو یعنی آل بلو نذارید لایر رو و روی دکمه وای نذارید و اگر هاتکیتون هم ست بکنید، این اتفاق نمیفته. برای شما این لایرها بالا پایین نمیشه، یعنی لایه ها بالا پایین نمیشه. حالا این به چه درد میخوره؟ این به این درد میخوره که شما لایه به لایه شما میتونید سازتون رو بسازید و برید بالا. برای مثال من اگر صفرش کنم میبینید که صفر، الان هیچ لایه‌ای وجود نداره. لایه اول اینجا به این صورته. یه تنظیمات دیگه هم وجود داره و اون چیه؟ اگر دوست دارید که وقتی دکمه پلیس کردن رو میزنید خودش اتوماتیک پلیس کنه و میتونید بیاد توی این قسمت دوباره کانفیگوریشن منو، اینجا اوتو پلیسمنت رو پیدا کنید. ببینید ایزی پلیس تاگل من گذاشتم روی F9، شما روی هر دکمه میتونید بذارید. ایزی پلیس یوز کی هم که همون دکمه کلیک راست چیزه. من اگر F9 رو بزنم الان اینجا زده تاگل ایزی پلیس مود آن. خب من اگر بیام اینجا دکمه رو نگه دارم، بلوکایی که از این سازه دارم توی اینونتوریمه خودش اتوماتیک سر جاش میذاره. نیازی نیست من پوزیشن بگیرم و جا رو تغییر بدم تا مثلا اگه پله رو بخوام اینجوری درست بذارم باید بیام از این ور بذارم، ولی توی حالت ایزی پلیس خودش اتوماتیک دیگه سر جای درستش میذاره. نیازی نیستش که حتما پوزیشن خاصی داشته باشی تا بلوکو بذاره سر جاش. همینجوری که دیدید فقط آیتماشو توی اینونتوریم داشتم، دکمه رو نگه داشتم، خودش بلوکا رو دقیقاً پوزیشنی که خود اون بلوکا هستش میذاره. اگر بخوایم دوباره یه لایه دیگه میریم بالا و همینو هی ادامه میتونیم ادامه بدیم به همین سبک و به این صورت شروع کنیم بلوکا رو به گذاشتن. تو خیلی از سرورها ایزی پلیس مود مشکلی نداره استفاده کردنش. بعضی سرورها هم ایراد میگیرن از استفاده کردن ایزی پلیس مود، اما توی مپای خودتون دیگه خودتون همه کاره، قانون خودتون تعیین میکنید و از نظر خودتون اگر میبینید ایرادی نداره من خودم پیشنهاد میکنم استفاده بکنید. یعنی کارتون رو راه میندازه، سریعتر سازتون رو سریعتر انجام میدید. حالا چجوری میتونید بفهمید چقدر آیتم میخواد؟ الان توی بخش متریال لیستش میریم. شما میاد توی قسمت ماین منیو شماتیک پلیسمنت، میاد توی قسمت کانفیگوریشن که بیاید این قسمت این سازه‌ای که الان شماتیکش اومده بالا متریال لیستش رو میزنید. اینجا برای شما میاد که زده آقا 386 تا گرس بلاک میخواد و نمیدونم. اگر موستون رو روش بیارید کامل بهتون میگه آقا 386 تا مساوی است با 6 تا استک 64 تایی به علاوه 2 تا دونه. تمام اینا رو شما میتونید اسکرین شات بگیرید، متریالش رو جمع بکنید و بعد موقع درست کردنش همش رو بذارید توی اینونتوریتون و بعد شروع کنید به ساختن متریال. اگر نمیخواید کریتیو کنید، ولی اگر میخواید کریتیو کنید باید چیکار کنیم؟ الان سراغ وان کلیک میریم. بذارید من کل این سازه رو بدم بالا، کامل لایر رو من دادم بالا. حالا میام چیکار میکنم؟ من میخوام همه اینو توی یک کلیک درست کنم. یه دونه استیک بر میدارید و باید حتما توی حالت کریتیو باشید. کنترل رو نگه میدارید. اینجا اگر نگاه کنید سمت چپ پایین یه عددی بالا پایین میشه. شما باید بیاد روی قسمت عدد شماره 5 از 9 که نوشته پیست شماتیک این ورد، یعنی شماتیک رو میتونی پیست کنی. بعد میای داخل قسمت همین کانفیگوریشن منو توی قسمت هاتکی اینجا
execute operation، گزینه execute اپریشن رو روی یه دکمه ست میکنید. من روی دکمه 0 کیبوردم ست کردم، 0 نامپد، 0 بالای کیبورد نه، دکمه 0 نامپد کیبوردم. و وقتی که استیک دستتون باشه و من دکمه 0 رو بزنم، همینجور که میبینید تا کل سازه ساخته شد. این جدید است دیگه. هنوز استیکی که دستمه روی 5/9 اوتو پلیسمنت، دکمه 0 رو بزنم الان دیگه کامل ساخته شد دیگه. حتی اون چیزا هم نداره، علامت زردارم نداره اینجا و کل ندر پورتالمون در جا ساخته شد و ما میتونیم بیایم از این قسمت اینو ریمووش کنیم و الان یه ندر پورتال داریم که میتونیم شو آف کنیم برای دوستان، بگیم آقا من همچین ندر پورتالی درست کردم، کی میدونه از کجا رفتم دانلود کردم و اینا. اما یه مشکل دیگه هم هستش، دوستت میگه آقا دمت گرم همچین چیزی درست کردی، بده این ندر پورتالتو منم توی وردم درست بکنم داشته باشمش. حالا چجوری میتونی بدی این چیزو شماتیکو به دوستت که بره درست بکنه؟ فرض کن همین ندر پورتالو تو اورجینال ساخت، یا خودت میخوای شماتیکشو داشته باشی یا میخوای بدی به دوستات. برای این کار دوباره میایم سراغ استیک، میاریم توی قسمت آریا سلکشن 1/9 روی گزینه 1/9، اشتباه گفتم اون موقع بچا. میام توی این قسمت اینو میزنم، بعد میام کجا؟ میام مثلا از اینجا یه چند تا بلوک میام این ورتر، چند تا بلوک هم میرم بالاتر از ای وای بالاتر از سازه خودم باشه. میام چیکار میکنم حالا؟ اوکی، کلیک راست اینجا میزنم، فکر کنم الان درست بشه. میام اینجا کلیک چپ رو میزنم، ببین الان یه حاله سفید رنگ درست شد. درسته، الان درست شد. یه کلیک راست اینجا میزنی، یه کلیک چپ اونجا میزنی. حالا دکمهش خودت میتونی از توی همین قسمت هاتکی عوض کنی، نمیدونم توی قسمت ایریا سلکشن بیای و دکمه‌شو عوض کنی. حالا چیکار میکنی؟ میای دوباره اینجا میزنی، توی این قسمت ایریا سلکشن میای اونی که سلکت کردی رو یه اسم بهش میذاری، مثلا من میذارم 1، اینجا میذارم دوباره 1، اینجا سیو شماتیک رو میزنم، دوباره میام اینو پاک میکنم، یه دونه 1 میزنم، یه سیو شماتیک دیگه میزنم. شماتیک یا بلوپرینت این سازه الان برای ما درست شده و من اینجا بیام همینجور که میبینید لود شماتیک اینجا دارم. همینو میرم از توی پوشه شماتیک کپی میکنم میفرستم برای دوستم یا برای خودم نگه میدارم بعدا درستش بکنم. اینم از این که شماتیکو خیلی راحت بتونی برای دوستت بفرست. آقا من دوست ندارم مثلا این بلوکا دیپ اسلیت باشه برای من. فرض رو بر این میگیریم آقا من شماتیکو از یکی دانلود کردم، دوست ندارم دقیقاً بلوکایی که اون یارو استفاده کردن من استفاده کنم، جاش دوست دارم بلوکای دیگه ای بذارم. چجوری؟ الان بهتون میگم. آقا ما الان میخوایم که این بلوکا رو، این مثلا تونا رو عوض کنیم، با یه سری از این پله مله ها تو کل سازمون تقریبا تغییر کنه. باید چیکار بکنیم تو این لحظه؟ استیکمون رو روی 9/9 که روی گزینه ادیت شماتیک میذارین، بعد میایم توی قسمت کانفیگریشن منو شماتیک ادیت ریپلیس آل، من گزینه دکمه 5 رو انتخاب کردم. وقتی که بیام روبروش من میخوام مثلا پله های این قسمت کامل قرمز بشن، اینو که بزنم البته برعکس شد، الان اینجوری درسته، اینو که بزنم تمام این پله ها توی سازم عوض میشه غیر از این قسمت پشت. من اگر بخوام این قسمت پشتم درست بکنم، اینو بزنم دو تا کناریا درست میشه، اینو بزنم اینوریا درست میشه. همینجوری که میبینید کل این قسمت به این صورت قرمز شده. اینم که باید دوباره درستش کنم. اوکی، این از این. اگه بخوام این بلوکا رو عوض کنم، برای مثال من میام چوب برمیدارم و این بلوکا رو کامل میخوام عوض کنم، دوباره دکمه اینو برمیدارم، اینو میزنم. نگاه کن تا اون بالا جایی که از اون بلوکا استفاده شده تو کل سازم عوض شده. این ورم به دلخواه خودتونه دیگه. بلوکو میتونید تغییر بدید و بعد بیاید بگید که آره این سازه رو خودم ساختم، نرفتم از جایی دانلودش کنم. و اگر دوباره بیایم روی استیک و بعد من این پوزیشنش عوض کنم، بذارمش روی پیست شماتیک این د ورد، دکمه 0 رو بزنم، همینجور که میبینید کلا سازه بلوکای جدید برای من ساخته شد. دمتون گرم تا اینجا هم ویدیو رو دنبال کردید. شاید براتون سوال باشه که علی ام پی ما از کجا شماتیک دانلود کنیم؟ کافی فقط توی گوگل سرچ کنید دانلود شماتیک ماینکرافت، یه ورژن هم اگر خواستید تنگش بزنید. حتی اگر نزدیدم ورژنو، چندین مدل سایت براتون میاد که ورژن های مختلف شماتیکا رو برای ورژن های مختلف ماینکرافت داره. همین بود.
به همین سادگی و به همین خوشمزگی. لایک ویدیو یادتون نره. اگه تازه با کانال من آشنا شدید، سابسکرایب چنلم یادتون نره. تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار همتون.